سلام، بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. رسیدیم به قسمت سوم از فصل دهم. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما ساختار و فرآیند بخش فروشه. بچه این جلسه میخوام از نظر حسابداری با همدیگه بیایم از زاویه بالا به شرکت‌های خدماتی، تولیدی، بازرگانی نگاه بندازیم و ساختار و فرآیندهای فروششون رو از نظر حسابداری ببینیم. ببینید خب فرآیند فروش اگه بخوایم از نظر حسابداری بهش نگاه نکنیم و نگاه تخصصی‌تر و کلی‌تری داشته باشیم، میتونه تو هر سازمان کلی مراحل و موارد مختلف خودش رو داشته باشه و من اصلا کاری با اونو ندارم. بیشتر اون رویدادهای مالی که داره اتفاق میفته رو من باش کار دارم و بازم اون رویدادها رو میخوام خیلی کلی بهش نگاه کنم، صرفا یه ذهنیتی در ذهن شما ایجاد بکنم و طبق اون ذهنیت جلسات بعدی رو با هم دیگه پیش بریم. اما در ادامه اول بپردازیم به ساختار واحد فروش تو شرکت‌های بازرگانی و تولیدی. خب ببینید شرکت‌های بازرگانی و تولیدی، حالا ما کاری با فرآیند تولید شرکت‌های تولیدی اصلا اینجا نداریم، ولی هم شرکت‌های بازرگانی هم شرکت‌های تولیدی کار مشترکی که انجام میدن اینه که کالا میفروشن. حالا این کالا رو یا از یکی خریدن و بعد میفروشن مثل شرکت‌های بازرگانی، یا خودشون تولید کردن و میفروشن. ما با اون فرآیند قبل فروشش کاری نداریم، ما با خود فرآیند فروش کار داریم که هم تولیدی‌ها هم بازرگانی‌ها مشترک این کار رو انجام میدن. در مرکزیت کار ما واحدی به اسم واحد فروش قرار میگیره. واحدهای دیگه ای مثل انبار و خزانه میان در کنار واحد فروش نقش خودشون رو ایفا میکنن و این سه تا واحد واحدایی هستن که همواره با همدیگه در ارتباطن. یعنی در فرآیند فروش، واحد خزانه و واحد انبار با همدیگه در ارتباط هستن، موارد رو با همدیگه چک میکنن و یه سری اطلاع رسانی هایی رو هم با همدیگه انجام میدن. اما داستان ما در این فرایند از شخصی به اسم مشتری شروع میشه. مشتری به ما مراجعه میکنه و درخواست خرید کالایی رو داره. در نهایت ما بر اساس درخواست خریدش یه فاکتور فروش براش میفرستیم و مشتری فاکتور فروش رو چک میکنه و پولش رو پرداخت میکنه. بعد از اینکه پولش رو داد ما یه اطلاع میدیم به واحد خزانه که این شخص با توجه به فاکتوری که ما بهش دادیم پولش رو پرداخت کرده. یه اطلاع هم میدیم به واحد انبار که واحد انبار بر اساس فاکتور فروشی که براش صادر کردیم جنسا رو برای مشتری بفرسته. و این میشه گفت یه جور ساختار و فرایند استانداردیه که شاید تو ذهن خیلی از ماها اتفاق بیفته. مشتری میاد، پولش رو ازش میگیریم، جنس رو بهش میدیم و تمام. خیلی ساده یه فرایند فروشی اتفاق میفته. اما یه سوالی که اینجا میتونم مطرح کنم اینه که بچه‌ها آیا همیشه ترتیب رویدادها در شرکت‌ها اینطوریه؟ یعنی همه شرکت‌ها مشتری میاد، فاکتور میدیم، پولو میده، جنسو بهش تحویل میدیم؟ اگه مدل دیگه‌ای باشه غیر از این مدل چی؟ از نظر حسابداری اصلا اشتباهه. اینکه ما به فرض مثال اول به جای اینکه فاکتور بدیم اول جنس رو به مشتری بدیم، بعد پولش رو بگیریم، بعد تازه بهش فاکتور بدیم. از نظر حسابداری اشتباهه؟ خیر، از نظر حسابداری اشتباه نیست. ببینید با توجه به حالا نوع و ماهیتی که هر کالا میتونه داشته باشه یا فرآیندی که هر شرکت میتونه داشته باشه، این رویدادها ترتیبشون میتونه متفاوت باشه. یه موقع هست ترتیب اینجوریه که اول فاکتور فروش صادر میشه، بعد رسید دریافت یا تسویه فاکتور فروش، بعدش هم خروج انبار کالا و ارسالش به سمت مشتری. همون حالتی که الان با هم دیگه دیدیم و حالت استاندارد و مرسوم و اوکیه. تقریبا فکر کنم اکثر شرکت‌ها این مدلی دارن کار میکنن. ولی یه مدل هستش که اول پیش فاکتور میدیم، بعد فاکتور میدیم، بعد رسید دریافت، بعد خروج انبار. یعنی اصلا ما مدل فروشمون اول با پیش فاکتوره. یعنی اول با پیش فاکتور رو بدیم، مشتری تایید بکنه، بعد فاکتورش کنیم، بعد رسید دریافت و خروج انبار. اینم مدل مرسومیه. به اندازه مدل قبلی به نظرم مرسوم هست و استفاده میشه. ولی باز همین دوتا حالت نه. حالت بعدی ممکنه حالتی باشه که یه پیش دریافت بگیریم.
بعد بره فاکتور فروش بشه، بعد بره رسید دریافت بشه، بعد بره خروج انبار بشه. مثلا من شرکتی چند روز پیش داشتم صحبت میکردم، اینا اصلا مدلشون اینجوری بود که چیزی جنس موجود در انبار نداشتن بچه‌ها. یعنی اصلا ما همون لحظه که می‌خواستیم بریم ازشون جنس بخریم جنسی نداشتن، فقط هم عمده میفروختن. حالا چیکار میکردن؟ به فرض شما فروشنده، من مشتری، من میام پیش شما میخوام جنسی رو بخرم، اینجوری نبود که همون لحظه مثل سوپرمارکت جنس رو ازتون بگیرم. یه پیش دریافتی به شما میدادم، شما میگفتین چند تا میخوایم، مثلا میگفتم 5000 تا محصول میخوام. اون 5000 تا رو تازه سفارشش رو میفرستادم بخش تولید بکنه، یه بازه زمانی برآوردی هم به من میدادین، شما گفتین مثلا بیا هفته دیگه این 5000 تا رو به تحویل میدم، یا برو 5000 تا رو برات میفرستم. اینجوری بود. یعنی اول پیش دریافت میگیرن، بعد تولیدش میکنن، بعد فاکتورش میکنن، بعد تصفیه نهایی اون باقی موندهش انجام میدن، بعدم خروج انبارش رو میزنن. یعنی ما بسته به نوع بیزینس و کالا، چرا میگم بسته به نوع بیزینس و کالا؟ بسته به مدلی که در نظر داریم میتونه مدل‌های مختلفی رو میتونیم براش تصور بکنیم. حالا یه مدل دیگه هم هست، ما اول اصلا جنس رو تحویل میدیم، یعنی برای مشتری جنس رو میفرستیم، حالا با توجه به شرایطی که هست انقدر این اطمینانه وجود داره که جنس میره به سمت مشتری، بعد رسید میشه، یعنی پولش رو میگیریم، بعد تازه فاکتور میزنیم. ببینید چقدر فرق داره، دقیقا برعکس اون حالت اولیه که با هم دیگه داشتیم، ولی این حالت هم اتفاق ممکنه بیفته. حسابداری نمیتونه بگه کدوم فرایند اشتباهیه. حسابداری بچه ها اینجا اومده با توجه به فرایند کسب و کارها از خودش انعطاف نشون بده و رویدادها رو به صورت واقعی ثبت بکنه. خب یه شرکتی اگه واقعا مجبور باشه این مدلی کار بکنه، اصلا کاری با حسابداری نداریم، یعنی مجبوره که اول جنس رو بفرسته، مشتری جنس رو ببینه، تایید بکنه، بعد پولش رو بده، بعد فاکتور کنه. اینجا حسابداری نمیتونه بگی که نه تو اول باید فاکتور بزنی، بعد رسید بگیری، بعد خروج انبار بزنی. خب این مدلش همینه، نمیتونه چون حسابداری اینو گفته شرکت خودش رو تعطیل بکنه. اینا رو در نظر داشته باشین. و در نهایت اینه که در واقع ما این مدلی میتونیم کار کنیم. حالا یه مدل دیگه هم براتون درست کردم که اینم میشه گفت ساختار فروش در شرکت‌های خدماتیه. باز همون داستانو داریم، فقط اینجا به جای انبار واحد عملیات رو داریم. باز مشتری میاد درخواست میده، فاکتور فروش میدیم، پولش رو میگیریم و در نهایت به واحد عملیاتمون میگیم بره اون خدمات مد نظر مشتری رو بهش ارائه بده. دیگه اسلایدیش نکردم که فقط صرفا ببینیدش. باز اینجا هم میشه حالتهای مختلفی داشت. حالت اول اینه که فاکتور فروش میدیم، پولو میگیریم و خدمت رو ارائه میدیم. یه موقع هست میگیم فاکتور فروش، ارائه خدمت، بعد پولو میگیریم، یعنی اول بریم کارو تحویل بدیم بعد پولشو دریافت بکنیم. این باز بستگی به نوع خدمت و شرکت و قوانین و سیاست‌های فروشی که اون شرکت داره، به همه اینا بستگی داره. حالت سومش میتونه این باشه که اول خدمت رو ارائه بدیم، بعد فاکتور فروشش رو بدیم، بعدم پولش رو دریافت بکنیم. دیگه به غیر از این سه حالت من حالت دیگه به ذهنم نرسید، مگه اینکه حالتی باشه که پیش دریافت بگیریم و حالا طی قراردادی کارو استارت بزنیم که اون میشه مدل پیمانکاری بیشتر توی حوزه خدمات. ولی در این جلسه من سعی کردم که شما رو خیلی کلی و ذهنیتتون رو خیلی باز بکنم نسبت به فرآیندهای فروشی که در یه سازمان اتفاق میفته. میخواستم اون محدودیت‌های ذهنی رو بچه‌ها نداشته باشین و صرفاً فرض نکنید که ما همیشه اول باید فاکتور بزنیم، بعد پولش رو بگیریم، بعد کالا بدیم. نه، ذهنتون رو یه ذره منعطف‌تر و بازتر بکنید، دیدتون رو گسترده‌تر کنید. تو هر سازمانی میتونیم مدل‌های خودمون رو بسازیم. بستگی واقعاً به تصمیماتی داره که مدیران اون سازمان و تصمیم گیرندگان اون سازمان میگیرن و ما به عنوان حسابدار فروش ملزم هستیم که اون فرآیند رو بیایم حالا تو سیستم حسابداری و مالی خودمون پیاده سازی کنیم به صورت استاندارد. سوال بعدی اینه که واحد فروش در کدام مدل شرکت ها وجود داره؟ بچه‌ها تقریبا تو اکثر شرکت ها مثل شرکت های خدماتی، شرکت های بازرگانی، شرکت های تولیدی و شرکت های پیمانکاری وجود داره. تنها جایی که یعنی تنها مدل شرکت هایی که خب واحد فروش میتونه نداشته باشه اون شرکت هایی هستن که نان پرافیتن، یعنی
هدفشون کسب درآمد نیست. میتونه خیریه ها باشه، میتونه حالا کسب کارهای دیگه باشه که دارن خدمت رسانی میکنن به غیر از هدف کسب درآمد، مثل مؤسسات دولتی که وجود داره و به مردم خدمت رسانی انجام میدن. بچه‌ها این ویدیو هم به پایان رسید. امیدوارم که از محتوای ویدیو خوشتون اومده باشه. ازتون درخواست میکنم که ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید، همراهی کنید. نکته‌ای که در رابطه با یوتیوب وجود داره اینه که کلاً ما وقتی ویدیو جدیدی آپلود میکنیم، وقتی پست جدیدی آپلود میکنیم، یوتیوب یه پلتفرمیه که برای شما نوتیفیکیشن میفرسته و شما میتونید از ویدیوهای جدید با خبر بشید. ولی فعالیتمون در اینستاگرام و تلگرام و اینا یکم محدودتره، هرچند که گروه تلگرام هم باز پیشنهاد میکنم بیاید در کنار ما باشید. در این گروه اعضای مختلف وجود دارن، خود بنده هم هستم. سوالی داشتید، مطلبی بود، پیشنهادی داشتید، خوشحال میشیم که داخل گروه هم به اشتراک بذارید. در قسمت قبلی ما اصطلاحات فروش رو با هم دیگه پیش بردیم. در این قسمت هم که ساختار و فرآیند واحد فروش رو بررسی کردیم. در قسمت بعدی میرسیم به وظایف حسابداری فروش، وظایفی که ما به عنوان حسابدار فروش و الزامات و اخلاق حرفه‌ای که ما به عنوان حسابدار فروش باید در یک سازمان رعایت بکنیم. در این جلسه بهتون آموزشش میدم. تا جلسه بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.